تارا جان بیا داخل. چرا بیرون وایسادی؟ همونجا وایستا. پاتو داخل نذار. همونجا بمون. مادر جون من اومدم ازتون معذرت بخوام. واقعا؟ پس تو قبول میکنی که تو در امانت آرمان خیانت کردی و خیانتکار هستی؟ شما چی داریم میگین مامان؟ تو ساکت باش. بگو درست میگم نه؟ مامان شما چتون شدی؟ چرا خودتون و تارا رو اذیت میکنین؟ خاله فرهان راست میگه. همین الان از بیمارستان مرخص شدید. اگه دوباره حالتون بد بشه چی؟ هی دخترم، اونی که تقدیرش بد باشه حالش هیچ وقت خوب نمیشه. دیگه خدا بهمون کمک کنه. زرین قرآن بیار. الان قرآن شهادت اینا میده. مامان چه نیازی قرآن بیاریم وسط؟ بلش کنید آبجی، شما هم صبور باشین. در ضمن منم به جون خود کاظم قسم میخورم تا وقتی شما اونو نبخشید منم باهاش یک کلمه حرف نمیزنم. نخیر نصرت، باید این تصمیم گرفته بشه. صورت سالی آرمان از جلوی چشمم کنار نمیره. باید مطمئن بشم. باید بفهمم. زرین قرآن بیار. مادر جون من هیچ تقصیری ندارم. هیچ گناهی رو مرتکب نشدم. نه اینطوری نه. تو باید دست روی قرآن بذاری یا قسم بخوری. زرین تو نمیشنوی چی میگم؟ برو قرآن بیار. مامان شما کار خوبی نمی کنین. فرهان تو ساکت باش. قرآنو ببر جلوی اون. حالا روی این قرآن دست بذار و قسم بخور که تو امروز پاک دامن هستی، همون قدری که وقتی آرمان پسرم زنده بود. ببین تارا، اگه قسم دروغ بخوای بخوری مجازات خیلی سنگینی داره. قسم میخورم که من کاملا بیگناهم. من هیچ خطایی رو مرتکب نشدم. जान है रब रब कर दी रब्बा मेरे हाल दा महरम तू इश्क दा जहर चखा दे तू जब मांगू तब भर दे